سلام، به دنیای خیاطی ظریف خوش اومدید. خب مطمئنم میدونید که اندازه‌گیری دقیق کودک میتونه کمک کنه تا لباسی که میدوزیم روی تن خوب بشینه. تو این ویدیو من به شما نشون میدم که چطوری اندازه‌گیری رو انجام بدیم تا برسیم به یک دوختی که اندازه کودک باشه. حتما تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. خب برای اندازه‌گیری کودک به چند تا عدد نیاز داریم. اولینش اندازه دور گردن هستش. برای اندازه‌گیری دور گردن کودک باید متر رو دور گردن کودک به این شکل قرار بدیم جوری که توی قسمت جلوی گردن روی فرو رفتگی دو سر متر به هم برسه و دقیق اندازه میزنیم بدون هیچ گونه آزادی. اندازه بعدی اندازه دور سینه کودک هستش. متر رو دور سینه کودک قرار میدیم بدون آزادی، فقط چرخش داشته باشه. اگه قرار اینجا آزادی رو توی اندازه‌گیریتون لحاظ کنیم، موقع رسم الگو به الگوتون آزادی ندید. اندازه‌گیری بعدی دور کمره که برای تشخیص اینکه دور کمر کجاست به آرنج دقت می‌کنیم. موازی خط آرنج متر رو دور کمر کودک قرار میدیم. برای دور کمر باید متر رو طوری دور کمر قرار بدیم که متر چرخش داشته باشه، خیلی صفر، خیلی شل و رها نباشه. اندازه دور کمر رو هم می‌نویسیم. اندازه‌گیری بعدی اندازه‌گیری کارور هستش. برای اندازه‌گیری کارور میایم فاصله بین خط سرشونه و خط سینه رو در نظر میگیریم، تقسیم بر 2 میکنیم. اینجا میشه خط کارور ما. وسط خط حلقه آستین اندازه میزنیم و کارور رو حساب میکنیم. کارور جلو و پشت تو الگوی کودک فرقی نداره. ما تو رسم الگو به کارور پشت اضافه میکنیم و تغییرش میدیم. اینم شد کارور جلوی ما. اندازه‌گیری بعدی قد بالاتنه هستش که میایم از سرشانه تا موازی خط آرنج دست حساب میکنیم، یعنی همون خط کمر. این میشه بلندی قد بالاتنه. توی کودک هم دوباره فرق بین قد بالاتنه جلو و پشت نیستش. ببینید به این شکل متر رو از سرشونه تا خط کمر قرار میدیم و اندازه میزنیم. اندازه بعدی ما اینم یادداشت میکنیم، میریم سراغ اندازه بعدی. اندازه بعدی ما اندازه سرشونه هستش. از انتهای گردن تا قبل از اینکه دست شروع بشه به این شکل از اینجا تا اینجا رو حساب میکنیم. این میشه اندازه سرشانه ما. یادداشت میکنیم و میریم سراغ اندازه بعدی. اندازه بعدی دور بازوی کودک هستش. برجسته ترین و چاق ترین قسمت بازوی کودک رو در نظر میگیریم. متر رو دورش قرار میدیم. اینجا هم فقط کافیه متر چرخش داشته باشه و نیازی نیستش که کیپ باشه یا خیلی گشاد باشه، چون بعداً گشادی رو بهش اضافه میکنیم. میریم سراغ قد آستین. برای اندازه‌گیری قد آستین از کودک میخوایم که دستش رو یک مقدار از قسمت آرنج به سمت خودش بیاره. ببینید به این شکل نگه داره که متر رو از قسمت شروع آستین و انتهای سرشانه تا ابتدای مچ قرار میدیم و اندازه میزنیم. برای اندازه‌گیری مچ کودک بهش میگیم مچش رو به این شکل قرار بده تا وقتی آستین میخواد ازش عبور کنه راحت عبور کنه. متر رو دور مچ قرار میدیم و به این شکل اندازه دور مچ رو هم به دست میاریم و بعد یادداشت میکنیم. ببینید این هم شد دور مچمون. اندازه بعدی اندازه دور باستن هستش که متر رو روی قسمت برجسته باستن قرار میدیم. اینجا هم جوری عمل میکنیم که متر فقط چرخش داشته باشه و آزادی نمیدیم. این هم شد دور باستن کودک. البته الان من یه ذره گشاد گرفتم، شما فقط چرخش بدید بهش. خب اندازه‌گیری تمام شد. سابسکرایب کنید تا رسم الگو رو از دست ندید.